مادرم میگفت دایم وقتی خواب بکن، البته با پهلوی راست. آن همه کاری که نیت میکنی سر بکن با قوه بازوی راست. نان را دایم با دستی راست گیر، پوش دایم آستین راست را. گر ببندی عهد دستی راست ده، دستی چپ نه خیر دارد نه بقا. درود بر شما را بینندگان عزیز و گرامی قدر برنامه آفتاب باران. با تمنای خوشی های فراوان برنامه نوبتی خویش را حسن آغاز می بخشیم. فرا رسیدنی بهار فرخنده پی و جشن مادران را به هر یکی شما مبارک باد می گوییم. بزرگی مادر ما را وادار می سازد که در هر عید و ایامی که به مادران بخشیده می شود یک برنامه مخصوصی را آماده سازیم. مهمان امروزه برنامه ما نامزد علم‌های فیلولوژی صدرالدین میرزایف هستند. استاد عزیز خوش آمدید میگوییم به برنامه آفتاب باران. ما هم مسئله در روز بزرگداری مادر یک برنامه همچون رمزی مهر و محبت، رمزی اخلاص به مادران تهیه میسازیم. اشعار استاد لایق فراوان است از آفریده ها به مادرنامه استاد لایق امکانیت می دهد که ما سلسله صحبت ها را وابسته به آن تهیه سازیم. در برنامه امروزه می خواستیم یک شعر استاد لایق را به کنج صندلی بنشسته شبها مادری پیرم، تو شاید جامعه دامادی می دوزی به صد نیت، که روزی توی دیده در قدی من بشکنی ارمان، ببینی تا برنگی نو به حسن نوجوانیت. استاد میخواستیم همین شعر را در برنامه امروزه شرح و تفسیر فرمایید. رجوع استاد لایق در این شعر چگونه است؟ سبب افشای آن را در چی میدانید؟ خب سلامت باشید. خب بسیار سوال مناسب و به مورد. استاد لایق برای نوشتن این شعر، در نوشتن این شعر انگیزه های ظاهری و باطینی است یا که انگیزه های خاص و عام است. انگیزه خاص آن است که استاد لایق به مانند دیگر شاعران ما مثلا شیخ سعدی و اینها از پدر بروقتر محروم ماندند و بیشتر مادر بزرگشان تربیه کردند، معرفت آموختند. دوم این که این موضوع در آن روزگار موضوع بسیار نو بود، یعنی که شما ملاحظه کنید که لایق شیرعلی استاد شادروان این شعر را سال 1964 نوشتند، 12 دکبر 1964 که در زمان شوروی، یعنی در آن روزگار پیش از همه انتخاب موضوع محتوا مهمیت داشت و بیشتر شاعران ما در موضوعهای گوییم که روزمره اجتماعی و اینها شعر میگفتند، در موضوعهای روزگار. و استاد لایق یکی از نخستین نفرانی بود که در موضوع مادر به مادرم شعر گفت و همین شعر بود که استاد لایق را نامشان را هم لایق کرد. یعنی مسئله این است که وقتی که استاد لایق این شعر را می نویسند و به عضو اتفاق برای پیوستن برای عضو اتفاق پیشنهاد میکنند و در اونجا بحثا میشه و استاد میرزا ترسونزاده که اون وقت رئیس اتحادیه نویسندگان تاجیکستان بودند، یادمان باشد که استاد میرزا ترسونزاده از شاعران معروف ما 31 سال رئیس اتفاق نویسندگان بودند، از سال 1946 تا سال 1977 تا واپسین گوییم که لحظه عمرشان. و به خاطر همین شعر استاد میرزا ترسونزاده لایق را به عضو اتفاق میپیوندند و دستگیری میکنند. حالا آنکه طبق نظامنامه باید شاعر 2 مجموعه داشته باشد، 2 مجموعه شعر باید چاپ کرده باشد، ولی استاد لایق به خاطر همین شعر به عضو اتفاق پیوست میشوند. واقعا وقتی که نگاه میکنیم شعر صمیمی است، شعر صمیمی است، همچون که شما خواندید به کنج صندلی بنشسته شبها مادر پیرم. یعنی استاد لایق همون زمان کودکی خاطراتی که نقش بسته بود پیش نظر می‌بیارد و همچنان که گفتیم اصل این شعر تصویر است، تصویری سیمای یک مادر تاجیک، یک مادر تاجیکی کوهستانی که با همه برد و باخت شیو و فرا زندگی را دوست می‌دارد. سیمای مادر، بودن مادر میگوید لایق این بقای گرمی و روشنی و بقای عمر است. و این خاطر استاد لایق میگوید که تو شاید جامعه دامادی میدوزی به صد نیت. قهرمان این شعر هم مادر هستند هم خودی لایق و لایق همچون قهرمان غنایی در این شعر به مانند یک نقاش چیره دست یا یک صورتکش ماهر هستند که
تصویر مادر پیری که دستان لرزان شرفمند دارد و چشمان کمبین دارد، اما با این چشمان کمبین و خیربین چشمش سوزن را هم نمی‌بیند، ولی با این همه سعی می‌کند که جامعه دامادی برای دلبندهایش دوزد، برای فرزندهایش دوزد و دستارخوان دوزد برای گویم که معرکه، دستارخوان گلدوزی. ببینید این یک امید و آرزوی مادر است و ببینید تا برنگی نو به حسن نو جوانیت به آن دستان لرزان شرفمندت بمیرم من. و لایق با یک محبت و ارادت و صمیمیت خاص، یعنی از زندگی ساده مادر کوهستانی. اینجا وقتی که استاد لایق تصویر میکنند اون زندگی و اون سرگذشت همه مادران پیش نظر می آید و خود استاد لایق هم در آخر این شعر میگویند که اگر ای مادر تو جامه دوختگی باشی تنها برای یک من نه، برای فردایان هم بدوز. ببینید شما ملاحظه را. و از اون گویم مهربانی و شفقت و زحمت و صبر مادر یاد میکند استاد لایق. از زندگی ساده مادر خیش، از زندگی بیغش مادر خیش در یک کلبه کوهستان، در یک کلبه تنگ زندگی میکرد و همیشه یادش به تربیه و پرورش فرزندها بود. همیشه یادش به خاطر آن بود که فرزندهایش آینده شخصی شوند که برای ملت خدمت میکنند، نه یا به چشم کمبینت به جستن چشم سوزن را. این تصویر است با آنکه چشم مادر خیربین است، لیکن همیشه در پی زحمت و در پی فکر فرزندها است. بلرزد دست پر اعجازی تو در قبضه پیری، ولیکن باز میدوزی تو دسترخوان گلدوزی که روزی معرکه در بین مردم آبرو گیری. یعنی مسئله این است که استاد لایق در محیط خوب به وایه رسیده است، با اون که خودی استاد لایق هم اشاره میکند که مادر مثلا مکتب نخوانده ولی سواد آموز، چون که همین مادرانی تاجیک، همین مادرانی ما همین خیلی دانشمند، به فراست، به تأمل بودند، بار زندگی را میکشیدند و خودی لایق هم از این شعر برمی آید که تربیت دیده مکتبی مادر هستند، تربیت دیده مکتبی مادر هستند. و بنابراین جزئیات از روزگار آباد و آرام، آسوده، آرمان و آرزوهای مادر را بررسی میکنند، مصرع به مصرع، بند به بند، بیت به بیت. ما میتونیم که این شعر را داستان مادر نام بدهیم، نامگذاری کنیم و اگر یک نفر نوار بردار از روی این شعر که تخمین 71-72 مصرع هست اگر نوار برداری کند، یک فیلم خوبم در باره مادر، در دایر به مقام مادر پیش نظر می‌بیاید. اگر از نظری مثلا علمیت سخن کنیم، این گوییم که شعر مصمتگونه است و در قالب مخمس نوشته شده است، دارای قافیه های ا ب و ب گ می باشد و در وزن خوشایند، یعنی که لایق با زبانی ساده و روان، فصیح، لحن گوارای تاجیکی، تأمل و تفکر شرقیانه و گویم که در وزن خوشایند به کنجی سن دلی بنشست تشبها ما در پیرم هزج نوشته شده است. بنابراین به یک بار خواندن در ذهن و زبان خواننده نقش می‌بندد. بسیار تاجیکانه برآمده است این شعر استاد لایق. اگرچه مثلا بسیاری ها حتی خود استاد لایق اشاره میکنند که در نوشتن این شعر من از مثلا گیم که شعرهای به مادر بخشیده شاعر معروف روس سرگئی یسینین و شاعران نامه به مادر و شاعران دیگر ملک الشعرا بهار، ایرج میرزا من تاثیر گرفتم. مثلا ببینید ایرج میرزا هم شعر دارن گوید مرا چزاد مادر پیستان بطان گرفتم، این که در کتاب‌های مکتبی تاجیکستان هم هست. ولیکن دیگر مثلا ادبیات شناسان منقدان هم میگویند که مثلا که سبک بیان او، لحن گفتاری لایق در این شعر شیوه نگارش شاعر آوازدار رو سرگئی یسینی را به خاطر می‌بیارد. وقتی که ما مطالعه میکنیم این شعر را، اما از مضمون و محتوای شعر برمی آید که لایق در این شعر به یگان کلمات معمولی تکیه نکرده است. هر چی گفته است درد دلش گفته است،
هرچی گفته است واقعیت صمیمی است، از روی محبت به مادر است، از روی محبت به وطن است که اونجا مادر وطن هم میگوید در این شعر لایق. و گفتیم که او را یگان چیز از گفتن این شعر یگان مفکوره فشار نآورده است. بنابراین اون شاعر آزاده درد دلش را گفته است و از باطن زندگی مادر خیش برای ما شما قصه کرده است. وقتی که ما ملاحظه میکنیم در این شعر دو قهرمان داریم ما، مادر و گوینده. خب یعنی پسر. مادر در این شعر ابراز یا تجسم زحمت و مهربانی هاست، همچنان که گفتیم سیمای یک مادر موفق تاجیک را گیم که به تصویر گرفته از شاعر. و به خاطر روشنی گرمی با آنکه عذاب و مشقت های زیاد است در کوهستان، کلبه تنگ و تاریک را میگوید لایق. و مثل این که بیرون از ذهن رفته ندیده روی دنیا، اما گوییم که بسیار سوادآموز و دانشمند، ولی به همه اینها نگاه نکرده مادر مشفق به خاطر فردا، به خاطر روشنی، گرمی و بقای زندگی امید میبندد و سرود عمر را، سرود زندگی را میخواند. ببینید و گوییم که آن همه زحمت و مشکل های و آن همه گوییم عذاب های که خودی شاعر میبیند در میابد و منت پذیر است، همین فرزند است، همین شاعر ما است. و یک نکته ظریف اینجا اشاره میکند استاد لایق، یعنی مسئله این است که اگر میگوید لایق کسی که این زحمت و مشکل پسندی و مهربانی و شفقت و گوییم که عذابهای مادر را میبیند و ارج میگذارد و احترام میکند، وای به حال، خوش به حالش. اما کسی که ارج نمیگذارد وای به حالش. یکی استاد لایق بسیار نکته ظریف اینجا بیان میکند که ما باید مادران را بسیار احترام کنیم، ارج کنیم که با اون همه عذاب و مشقت بسیار پربار هستند. برای فرزندهایشان، برای دلبندهایشان سعی میکنند که هرچی از دستشان بیاید برای آینده آنها چیکار کنند؟ اجرا کنند. به این خاطر لایق هم در پایان شعر میگوید که خدا گفتی آیت خواندی و تعبیرها جستی، یعنی که مادر که خدا میگفت که این پسرش بزرگ شود، پسرش چه شود؟ برای ملت خدمت کند. به این خاطر باید ما همیشه مادران که بسیار بزرگ هستند، فرشته هستند، ارج گذاریم، احترام کنیم. و در عرفه روز مادران هم که قرار داریم، من برای تمام مادران تاجیک سربلندی، سلامتی، سرسبزی میخواهم. برای همه مادران که در حیات هستند یک زندگی آباد و آرام و آسایشته میخواهم و مادرانی که از دنیا گذشتند دعا میکنیم که خدا رحمت و مغفرتشان کنه. تشکر زیاد. اطمینان دارم که این پیام تبریکاتی شما و شرح و تفسیر شما برای مادران و خواهران ما تحفه بی‌نظیر در عید بزرگداری مادران بود. خوش آمدید میگویم استاد عزیز به برنامه آفتاب باران. با آفتاب و نور معنی امروز استودیوی ما رو خیلی منور ساختید. خوش آمدید میگویم بار دیگر. سلامت باشید. تشکر از شما استاد لایق. یعنی که نه بلکه در همین شعر، در عموما در مجموعه مادرنامه که سال بعد 91 دست صدای مادر با دستای مادر چاپ شد، در باره پهلوهای زندگی مادران تاجیک به مورد سخن کردند. حتی در غزلهایشان مادری خوشنظرم، هر نظرم هدیه توست. اثری دارم اگر آن اثرم هدیه توست. در فضای ابدیت پی پرواز بلند، مادری مشت و پرم، بال و پرم هدیه توست. سلامت باشید. خوش آمدید استاد. بسیار صحبت گرم و صمیمی بود. در برنامه های آینده نیز تشریف شما را انتظار هستیم. خوش آمدید استاد. تشکر از شما. صد جان و دل فدای یک مدعای مادر، فتح و کشایش آرد دستی دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گشان، انگیزه ایست شاید از الله های مادر. منظور شما بخش آهنگ شعری لایق. در برنامه امروزه نیز خواستیم بهر مادران عزیز یکی از حافظان ولایت سوخت را دعوت نموده تحفه
سرودها را همچون ارمغان پیشنهاد سازیم. مهمان امروزه برنامه ما استاد دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمی گوباجان غفورов و هنرمند انسامبل نور خوجند بختیار دولتов میباشند. خوش آمدید میگوییم. در هر برنامه ما یکی از حافظان را دعوت میکنیم تا آن شعرهایی که از اشعار استاد لایق به آهنگ درآورده اند منظور بینندگان سازند. در آغاز بخش آهنگ شعری لایق میخواستیم که شما اندیشه های خود را بیان میکردید تا چه اندازه از اشعار استاد لایق استفاده برده اید. تشکر زیاد. پیش از همه سلام به تمام تماشابینان سیمای مستقل یکم و تشکر برای دعوت به این برنامه زیبا، چون نامش زیبا است، آفتاب باران. فکر میکنم که یک کتاب استاد لایق هم با نام آفتاب باران است و این رمز بسیار زیبا است که آفتاب یعنی گرمی است، باران است که به تمام روی زمین یک خیل میبارد، ناوابسته به آن زمینی که حاصل خیز است، بی حاصل است. این آفتاب است که تمام موجوداتی که در روی زمین زندگی میکنند، آفتاب است که برای همه آنها یک خیل نورپاشی میکند. و استاد لایق هم فکر میکنم که غزلیات‌هایش و این شعرهایش برای انسان‌ها چون آفتاب و باران هستند که یک نیرو بخش هستند که انسان‌ها از این متن‌ها، از این غزل‌ها برای خود یک گرمی میگیرند و یک نیرو میگیرند، یک معنی میگیرند. این است که فکر میکنم آفتاب باران. و این برنامه شما هم بسیار یک برنامه جالب و دیدنی است که برای بیننده، برای شنونده یک نیروی گرمی، یک معنی زیاده از اشعار لایق به خود میگیرند. و من این روز یک غزل نو که با نام خودفروزی است، این هم یک خودفروزی است درون ناخنک به پروانه، برای بینندگان که بار اول است که میسرایم و کمی هم باشد از متن استفاده کنم چون که بار اول میسرایمش. باشه. با اجازه شما. باشه. اگر پروانه دوری چراغی خیره سوزنه، خیره سوزنه به دوری آفتابی عالم را سوز قربان شو، قربان شو. اگر تو قطره‌ای جایی نشستی خویش را دریاب، بروی سنگ ندر بیخی گلریز و گلستان شو، گلستان شو، گلستان شو، گلستان شو. اگر آبی مباش آرام در یک جا، چو آبی کو، چو آبی کو، گشا مجرای خود را قابلی طوفان و طغیان شو، طغیان شو. اگر پازهر باشی بعد مرگی دوست به قدری، اگر پازهر باشی بعد مرگی دوست به قدری، بس هر وقتی دوا جویان، بس هر وقتی دوا جویان، بیا بر درد درمان شو، درمان شو. تو نخل سبز هم باشی، ضرورت گر بفرماید سری سبزت بسوزم، گرمی آور شعله افشان شو، شعله افشان شو. خروش
خروشت کو تلاشت کو چرای خود اسیر خود خروشت کو تلاشت کو چرای خود اسیر خود برونا مثل شعر از دل زبانی بی زبانان شب بی زبانان شب برونا مثل شعر از دل زبانی بی زبانان شب بی زبانان شب بیا و در تهی گاهی حیات از خویش عالم ساز از خویش عالم ساز برای خویشتن میرو برای دیگران جان شب دیگران جان شب بیا و در تهی گاهی حیات از خویش عالم ساز برای خویشتن میرو برای دیگران جان شب دیگران جان شب اگر پروانه دوری چراغی خیره سوزنه خیره سوزنه به دوری آفتابی عالم را سوز قربان شب قربان شب. سلامت باشید، آوازتان خسته نباشد. این از اولین مراتبه از برنامه آفتاباران صدا داد. اطمینان دارم که این تحفه بی‌نظیر است برای کل مادران و خواهران ما، برای اینکه برنامه برای روز بزرگداری مادر بخشیده شده است. و خب میگفتید که از چند شعر استاد لایق شما استفاده برده اید، یعنی بهره برداشته اید و آن را به آهنگ درآورده اید. تشکر زیاد. وقتی که ما کتاب استاد لایق رو ورق میزنیم، وقتی شعر و غزل آن رو مطالعه میکنیم، به واسطه خود یک آهنگ دارند و بنده هم از این اشعار استاد لایق زیاده قریب 5 آهنگ بستم از این متن‌های استاد لایق و خوشبختانه و باز هم حرکت دارم که آهنگ‌های تر و تازه از این متن‌های بلند مضمون استاد لایق برای بیننده و برای مخلصانم پیشکش نمایم. و این هم یک سرودی که نخستین خواندم، چون دیدم که برنامه آفتاباران است. این متن را باور کنید اگر 1-2 روز پیش ورق زدم بسیار موافق هم بود به این برنامه و این خودفروزی پروانه، یعنی که به تمام موضوعی که در جمعیت به انسان وام میخورد قریب که موافق است. و مادر هم طوری درست می آید، چون که مادر است که برای فرزندش جان خودش را قربان میکند، نثار میکند. و این متن از استاد لایق بود و باز یک متن دیگر را که با اسباب ملی نمره در چندین برنامه‌های کنسرتی سطح ولایت، سطح جمهوری و برای بینندگان هم پیشکش کرده بودم و با اجازت شما هم باز یک اثر با نام یار و برادرانم برای مخلصان پیشکش می‌نمایم. باشد، مرحمت. ما شعله یک آتش شاگرد یک دبستان، گلهای رنگ رنگی یک گلشن شکوفان، سرچشمه های یک رود از زوج کوه ساران، انگشت های یک دست پرتوانه،
انگشت های یک دست پرتوانم هم سال و هم زمانه یارو برادرانم یارو برادرانم هم سال و هم زمانه یارو برادرانم یارو برادرانم رنگین کمان چو بینی ما رنگ های اویم یک باغبان یک خاک ما گونه گونه رویم از هر وجب زمینش پیوندی خش جویم اوراقی کتابی تاریخ جاودانم اوراقی کتابی تاریخ جاودانم هم سال و هم زمانه یارو برادرانم یارو برادرانم هم سال و هم زمانه یارو برادرانم یارو برادرانم شیشه ما سنگی خرابیش کند شیشه ما سنگی خرابیش کند خامی ما پخته ها را بیشکند خامی ما پخته ها را بیشکند آنچنان سنگین مجاز و محکمه آنچنان سنگین مجاز و محکمه کوزه ما سنگی دریا بیشکند کوزه ما سنگی دریا بیشکند ما از آن میدان غریبان نیستیم ما از آن میدان غریبان نیستیم این دل ما به تقاضا بیشکند این دل ما به تقاضا بیشکند شیشه ما سنگ خارا بیشکند شیشه ما سنگ خارا بیشکند خامی ما پخته ها را بیشکند خامی ما پخته ها را بیشکند یاره. саломат бошед, овозатон хаста набошад. Бисёр суруди пурмаъно буд. Бо ин ки оҳанги ҷаззоб, суруди пурмаъно, шеъри хушоҳанг, ҳамбастагии се хислат дар як шеър, дар як суруд, итминон дорам ки ҳам хушоҳанг буд ва ҳам ба бинандагони мо армуғони беҳтарин дар рӯзи бузургдории модар буд. Хуб, дар поёни барнома паёми табрикотии шумо ба хоҳарону модарони азиз. модар бисёр як номи муқаддас аст. модар, ман туро бисёр дӯст медорам. тамоми модарои рӯи оламро дӯст бояд дошт. танҳо дӯст бояд дошт. модар аст ки барои модар хушбахтии модарам ин дар хушбахтии фарзанди ӯст. ман ҳамчун як фарзанди барои тамоми модарон гуфтанӣ ҳастам ки модаро мо шуморо дӯст медорем ва ҳама вақт орзу мекунем модарон, хоҳарон чеҳрахандон бошад ки ҳама вақт дар чеҳраи модари рӯи олам як табассуми зебо бошад ки ҳама вақт хушбахт бошанд. модарои азиз, хоҳарои азиз, идатон муборак бошад. саломат бошед. бо дар оянда таманно мекунем ки дар рӯзи модарон ва дар барномаҳои оянда бо сурудҳои дилангез таби бинандагони моро боло хоҳед бардошт. хуш омадед мекунем. саломат бошед. зинда бошад модари гулпарварат, то ки бахти мову ту гул оварад.
бар сари мо бу ту гул резад мудом, завқи гул дар сина ангезад мудом. Дар поёни барнома бори дигар кулли модарону хоҳарони азизро бо рӯзи бузургдории модар муборакбод мегӯем. То барномаҳои оянда саломату сарбаланд бимонед. хайр азизон.